بیژن خسته و ناامید با تنی برهنه به آرامی به سمت طناب دار قدم برمی داشت. زبری طناب گردن پهلوان جوان رو لمس کرد و بیژن که چشمهاش رو بسته بود تا کی لحظه پروازش به دنیای مینویی فرا میرسه، ناگهان با صدایی آشنا چشمهاش رو باز کرد. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستان این و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این قسمت 31 شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر تمایل به کمک به داستامینوفن دارید، از دو طریق امکان پذیره. میتونید این پادکست رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید که کمک بسیار بزرگیه، یا از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست هم میتونید به ما کمک مالی کنید به هر مقداری که صلاح دونستید. البته کاملا اختیاریه. امیدوارم که از شنیدن قسمت 31 شاهنامه به نثر یا قسمت 2 بیژن و منیژه لذت ببرید. خب توی قسمت قبل از روبرو شدن بیژن پسر گیو و منیژه دختر افراسیاب گفتیم و اگر یادتون باشه گفتیم بانی این دیدار هم گرگین بود که از فرط حسادت به بیژن این نقشه رو کشید و اون رو به توران فرستاد تا دختر افراسیاب رو ببینه و یحتمل گرفتار بند تورانیا بشه. اما دیدار بیژن و منیژه باعث جرقه‌ای شد که شعله عشقی سوزان بود. عشقی که مثل خوره بیژن رو فرو خورد. بعد از چند روزی که این دو دلدار در جشنگاه و دشت مشغول خوشگذرونی و میگساری بودن، لحظه وداع رسید. اما منیژه طاقت دوری و جدایی از بیژن رو نداشت و در جام نوشیدنی بیژن داروی بیهوشی ریخت و اون رو با تخت روان به کاخ خودش برد. بیژن وقتی داخل کاخ بیدار شد عصبانی و خشمگین بود، اما منیژه دل معشوق رو دوباره به دست آورد و دو دلداده به دلدادگی روزها رو میگذروندن تا اینکه جاسوس‌ها خبر به افراسیاب رسوندن و گرسیوز برادر افراسیاب مسئول شد تا بیژن رو دست بسته پیش افراسیاب بیاره. گرسیوز هم با چرب زبانی و 1000 دوز و کلک تونست بیژن پهلوان رو بگیره و پیش افراسیاب ببره. اما افراسیاب از شدت خشم دستور داد تا بیژن رو در میدان شهر دار بزنن. بیژن خسته و ناامید با تنی برهنه به آرامی به سمت طناب دار قدم برمی داشت. زبری طناب گردن پهلوان جوان رو لمس کرد و بیژن که چشمهاش رو بسته بود تا کی لحظه پروازش به دنیای مینویی فرا میرسه، ناگهان با صدایی آشنا چشمهاش باز شد. پیران مشاور افراسیاب که دوستدار سیاوش و کیخسرو بود، وقتی دید جوانی رعنا رو از طناب دار آویزون میکنن جلو اومده بود و جویا شده بود. این دار مکافات برای کیه؟ جرم این جوان چیه؟ بیژن پسر گیو. بزد اسب آمد بر بیژنا، جگر خسته دیدش برهنه تنا، دو دست از پس پشت بسته چو سنگ، دهن خشک و رفته ز رخسار رنگ. بپرسید و گفتش که چون آمدی؟ از ایران همانا به خون آمدی؟ بیژن هر اون چه برش گذشته بود رو به پیران گفت. ببخشود پیران ویسه بروی، ز مژگان سرشکش فرو شد بروی. گرسیوز فعلا دست نگه دار، این جوانو نکش، بذار من پیش شاه برم و باهاش صحبت کنم. پیران شتاب زده پیش افراسیاب رفت.
به کاخ اندر آمد پرستار فش، بر شاه با دست کرده به کش. بیامد دمان تا به نزدیک تخت، بر افراسیاب آفرین کرد سخت. افراسیاب فهمید که پیران خواسته ای داره. پیران، هرچی میخوای بگو، میدونی که من چیزی رو ازت دریغ نمی کنم. اگر زر بخواهی و گر گوهرا، و گر پادشاهی هر کشورا، ندارم دریغ از تو من گنج خیش، چرا برگزینی همی رنج خیش؟ ای شاه، من چیزی رو برای خودم نمیخوام، تنها از تو میخوام که پند من رو بپذیری و از کشتن بیژن صرف نظر کنی. فراموش نکردی که ایرانی‌ها به کینخواهی سیاوش چه با توران کردن؟ تو به پند من درباره سیاوش گوش نکردی و اون فاجعه به پا شد. مکش گفتمت پور کاووس را، که دشمن کنی رستم و توس را. که از ایران به پیلان بکوبندمان، ز هم بگسلانند پیوندمان. سیاوش که بود از نژاد کیان، ز بهر تو بسته کمر برمیان. بکشتی به خیر سیاوش را، به زهر اندر آمیختی نوش را. بدیدی بدیهای ایرانیان، که کردند با شهر تورانیان. ز ترکان 2 بهره به پای ستور، سپردند و شد بخت را آب شور. هنوز آن سر تیغ دستان سام، همانا نیاسودند در میام. که رستم همی سر فشاند از اوی، به خورشید بر خون چکاند از اوی. اگر خون بیژن بریزی برین، ز توران برآید همان گرد کین. خردمند شاهی و ما کهترا، تو چشم خرد باز کن بنگرا. افراسیاب، میخوای دوباره خاک توران و زیر سم اسب‌هاشون بکوبن؟ با این حرفها شوری خشم افراسیاب فروکش کرد و گله کنان گفت: که بیژن نبینی که با من چه کرد؟ به ایران و توران شدم روی زرد. نبینی که از این بدهنر دخترم، چه رسوایی آمد به پیران سرم. همان نام پوشیده رویان من، ز پرده بگسترد بر انجمن. که از این ننگ تا جاودان بر سرم، بخندد همی کشور و لشکرم. در ایران و توران انگشت نما شدم، حالا اگر بیژن رو ببخشم با این بدنامی چه کنم؟ شنو یابد از من رهایی به جان، گشایند بر من ز هر سو زبان. به رسوایی اندر بمانم به درد، به پالایم از دیدگان آب زرد. درسته، باید این ننگ رو به نحوی شست، اما با کشتن بیژن نه. کشتنش عواقب بسیار بزرگتری داره. باید اونو زندانی کنیم افراسیاب. اینطوری نوم و نشونی از کاری که کرده در تاریخ نمیمونه. اما با به دار آویختنش چرا؟ از او پند گیرند ایرانیان، نبندند از این پس بدی را میان. افراسیاب نظر پیران رو پذیرفت و دستور داد تا همین کار رو بکنن. افراسیاب به گرسیوز دستور داد تا سر و پای بیژن رو با قل و زنجیر ببندن و اون رو داخل چاه بندازن و سنگ اکوان دیو رو هم با پیلان بسیار از بیشه چین بیارن و بر سر چاه بذارن. خب اکوان دیو رو که یادتون هست، دیوی که به شکل یک گور زیبا در اومده بود و طی جنگی که با رستم داشت، رستم اونو از پا در آورد. اگر گوش نکردید این قسمت رو، حتما اپیزود 29 که عنوانش هم اکوان دیو هست رو گوش کنید، اپیزود جذابیه. اما اشاره به اکوان دیو در سایر قصه ها و روایات غیر شاهنامه هم بوده که طی یک اپیزود تکمیلی به تمام این عناوین خواهیم پرداخت. اما برگردیم سر قصه. گرسیوز به دستور افراسیاب بیژن رو دست و پا بسته درون چاه انداخت و از اونجا هم یک راست به کاخ منیژه تاخت. برو با سواران و تاراج کن، نگون بخت را بی سر و تاج کن. بگو ای به نفرین شوریده بخت، که بر تو نزیاد همی تاج و تخت. گرسیوز دار و ندار دختر رو به تاراج داد و اون رو با سر و پای برهنه دوان دوان تا چاه ارجنگ که نام چاهیه که بیژن درش زندانی شده کشوند. منیژه با دلی سوخته و چشمی خونبار از اشک درون اون دشت سرگردان شد. آی منیژه، از این به بعد تویی و این دشت و صحرا و این چاه.
برای بیژن بهارش تویی، غمگسارش تویی، در این تنگ زندان زوارش تویی. خرامید گرسی وز از پیش اوی، بکردند کام بداندیش اوی. منیژه درمونده و خسته خودش رو به چاه ارژنگ رسوند. دید سنگ بزرگی رو در به چاه گذاشتن. بعد از ساعتها تلاش بالاخره تونست روزنی رو از کنار سنگ باز کنه و برای بیژن چیزی برای خوردن بفرسته. منیژه تمام دشت رو زیر و رو می کرد تا بلکه تکنانی چیزی پیدا کنه تا بیژن رو داخل چاه زنده نگه داره. چو از کوه خورشید سر بر زدی، منیژه زهر در همین نان چدی. همی گرد کردی به روز دراز، به سوراخ چاه آوریدی فراز. به بیژن سپردی و بگریستی، بر آن شور بختی همی زیستی. از سمت دیگه گرگین هفته ای رو چشم به راه بیژن موند و وقتی خبری ازش نشد همه جا به جستجو پرداخت و در نهایت خسته و نالان به بیشه ای رسید که بیژن در اون گم شده بود. تمام بیشه رو گشت اما اثری از بیژن پیدا نکرد که ناگهان اسب بیژن رو به چشم دید که نزدیک جویبار ایستاده. گرگین یقین کرد که گزندی به بیژن رسیده و اون رو یا به دار کردن یا در زندان افراسیاب گرفتار شده. پشیمون و شرم زده اسب بیژن رو برداشت و به سمت ایران برگشت. گیو وقتی خبردار شد که گرگین بدون بیژن برگشته، خسته دل و پریشون پیش گرگین رفت. گرگین تا چشمش به گیو افتاد از اسب پیاده شد و خودش رو به خاک انداخت. اما همین که پدر اسب رو بدون پسرش دید مدهوش شد و سیل اشک از چشمهاش فرو ریخت و با یزدان گفت: که ای کردگار سپر، تو گستردی اندر دلم هوش و مهر. گر از من جدا ماند فرزند من، روا دارم ار بگسلد بند من. روانم بدان جای نیکان بری، ز درد دل من تو آگه تری. مرا خود ز گیتی همو بود و بس، چه انده گسار و چه فریاد رس. کنون بخت بد کردش از من جدا، بماندم چنین در جهان مبتلا. اما گیو از گرگین باز پرسید که چه اتفاقی برای بیژن افتاد و چطور گمش کرده. زمانه به جایش کسی برگزید، وگر خود ز چشم تو شد ناپدید. ز بدها چه آمد مرو را بگوی، چه افکند بند سپهرش بروی. تو این اسب بی مرد چون یافتی، ز بیژن کجا روی برتافتی. گرگین اما گیو رو دلداری داد و داستانی رو که از قبل ساخته بود رو براش تعریف کرد. این بود ویدئوکست پادکست داستامینوفن و قصه شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا اپیزودها رو از دست ندید. اون زنگوله رو بفشارید. لایک و کامنت انگلیسی هم فراموش نشه که این بزرگترین حمایت از ماست تا بتونیم شاهنامه رو برای شما روایت بکنیم. نوش گوشتون باشه و تا قصه بعدی قصتون بی قصه.